من نمیفهمم آبجی. با خوندن این کتابا میخوایم چی رو به دست بیاریم؟ در ضمن بگو فایده تحصیل دخترها چیه؟ آخرش که باید ازدواج کنیم و به زندگیمون برسیم، نه؟ برای به دست آوردن دل شوهر به تحصیل که نه، به خوشگلی و عاقلی نیازی. میدونی موضوع چیه؟ خودت که اصلاً به درس علاقه نداری، حالام که اومدی منو بی‌انگیزه کنی. این فرمول چی بود که گفتی؟ خوشگلی و عاقلی؟ واقعا احمقانه است. چون تو دنیا همه چی عوض میشه به جز تقدیر آدم. آبجی تو از این حرفا نزنی خیلی بهتره. خاله بتول با پاهای خودش داره میاد خواستگاریت و اینا نشون میده که شبکه تقدیر تو واقعا خیلی قویه. ماشاءالله، هزار ماشاءالله. نه هنگ میکنه نه خطا میده. به به، آفرین. من از خاله بتول میترسم. یه جوری به نظر میرسه انگار داره لطف میکنه. روحام هر چقدر که رک و راسته، خاله بتول همونقدر پیچیده است. این پیوند ازدواج چیه؟ فقط با یه نفر ازدواج نمی کنی، بلکه با تمام خونوادش وصلت میکنی. اما آبجی اونی که باهات ازدواج میکنه حداقل تو رو میفهمه. پس از چی نگرانی؟ ساعت 11:25 است. این تلفن باید زنگ میخورد. حتما میخوای تنها باشی، نه؟ آره، من میرم پیش مامان. مامان شما یه جوری تدارک میبینین انگار خاله بتول اومده عروسو ببره. ولش کنین، بقیه رو فردا انجام بدین. من میخوام که برای پذیرایی از اندادش بتول هیچ کمبودی احساس نشه. اولین باره میاد خونمون، اونم برای دخترم. اون اتفاقی که تو مراسم افتاد و دیدی. الان اومدنش اینجا کمتر از معجزه به نظر نمیرسه. مؤمنه خیلی خوش شانسه. صداقت چشمای اون مجبورش کرده همه چیزو فراموش کنه. عرفان خیلی رو قولش پایبنده. جواب این لطفشو اگه با زندگی من بدم نمیتونم جبران کنم. راستی روحام زنگ زده بود، میگفت همه حرفای گذشته رو به خاطر من فراموش کنین. من فقط از این خوشحالم که با آبرو و احترام زیاد میان دخترمو میبرن. راستش این نقشه داداش روحامه، هم مسئله رو حل میکنه هم میخواد ازدواج کنه. روز ولنتاینو که میدونین، فکر کنم میخواد با شما تجلیلش کنه. ازدواج؟ اونم اینقدر زود؟ ما نباید آماده باشیم؟ آبجی بیا ببین مامان چه شده. بابا چرا مامانو پیش یک دکتر خوب نبردی؟ مامان چی شده؟ مامان شما خوبی؟ چی شده؟ مامان که قبلا حالت تهوع نداشت. مامان بهترین. آب بیارم؟ آره برو آب بیار، برو. مامان تب که نداریم.